دوستای من، به هنرگاه من خوش اومدین. توی این ویدیو میخوام در مورد طراحی جک ECX باهاتون صحبت کنم. تمام بقیه جک ECX یه هاچبک شهری کوچیک و سبک وزنه که توی خاورمیانه عرضه میشه و توی طراحی ظاهریش به خاطر اینکه از خطوط منحنی با گوشه‌های گرد توش استفاده شده یه ظاهر دلنشین و جذابی رو ایجاد کرده برای مخاطب و افراد زیادی سمت خودش جذب. طراحی ظاهری جک ECX اومدن از فولکس واگن بیتل قورباغه‌ای و مینی کوپر الگو برداری کردن که این کارو ما تو خیلی از خودروهای مشابه چینی میبینیم، مثل خودروی اوراکد. اما برای ایرانیا که برای بار اول خودروی جک ECX رو میبینن، ممکنه که شبیه یا یادآور خودروی دوماتیز یا MBM 110 باشه. در نمای جلوی این خودرو 2 تا چراغ گرد وجود داره که از 100 منبع نوری توش استفاده شده که اصطلاحاً بهش انجلایز میگن. و یه تفاوتی که خودروهای برقی نسبت به خودروهای بنزینی داره اینه که دیگه از اون جلو پنجره سنتی توش استفاده نشده، اما در قسمت سپر، قسمت وسط سپر اومدن یک دریچه و کانال هوایی قرار دادن که هوا بتونه برای خنکسازی سیستم باتری استفاده بشه. این نمای جانبی این خودرو ما می‌بینیم که رکاب و سقف و آینه‌های بغل این خودرو به رنگ مشکی و یه تضاد رنگی با بدنه این خودرو به وجود آورده و یکی از جنبه‌هایی که خودروسازا برای ماندگاری بیشتر این خودرو توی بازار به کار میگیرن، میان از 2 تم رنگی توی خودرو استفاده میکنن. همینطور ما دستگیره‌های در رو داریم که به صورت مخفی طراحی شده که از لحاظ آیرودینامیکی تاثیر بسزایی تو شتابگیری خودرو داره که توی ویدیوی اصطلاحات آیرودینامیکی مفصل توضیح دادم. و زمانی که راننده به خودرو نزدیک میشه، قفل دستگیرهای در وا میشه و میتونی وارد خودرو بشی و همینطور زمانی که از خودرو دور میشه دستگیرهای در قفل میشه. نمای عقب این خودرو رو میبینیم که اون حالت ساده خودش رو حفظ کرده، به نسبت هاچبک های همرده خودش حجیم‌تر شده و خطوطی که توی سپر استفاده کرده مطابق با برش در صندوقه و نکته که خیلی جالبه اینه که از قطعات پلاستیکی زیادی تو قسمت عقب استفاده نشده و سپر خودرو در قسمت عقب یه دست با بدنه خودرو. اکثر خودروهای اقتصادی که توی شهر استفاده میشن معمولا فضای جمع و جوری داره و سرنشینان موقع نشستن توی خودرو حس خوبی ندارن، که برخلاف این موضوع توی خودروی جک ECX ما اینو نمیبینیم و به دلیل اینکه فاصله بین محورها زیاد شده، سرنشینان احساس راحتی بیشتری موقع نشستن توی خودرو دارن. نمای داخل کیفیت مواد متریالی که توش استفاده شده فراتر از این هاچبک ارزون قیمته، از صندلی اسپورت تا نمایشگر بزرگ 12.6 اینچی و اون فرمون دیکاتی که اون حس اسپورت بودن رو به مخاطب میده استفاده شده و سقف به صورت دوجداره شیشه‌ای هستش که از اشعه یووی جلوگیری میکنه. اگه از این ویدیو خوشت اومده لایک و سابسکرایب یادت نره، زنگوله بغلم بزن که از ویدیوهای بعدی مطلع بشی و داخل کامنت ها بهم بگو که تو ویدیوهای بعدی در مورد چی صحبت کنم. میبینم.